درود بر دوستان عزیزم. امیدوارم از هر شهر قشنگ ایران هستید یا از کشورهای مختلف دنیا دارین ویدیوی منو میبینین، حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع دوستان من بپیوندید و همینطور دکمه زنگوله کنارش رو تا ویدیوهای بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. امروز شما را آوردم به شهر زیبای کوشاداسی در جنوب غربی ترکیه در کنار خلیج کاملیمانی و هتل زیبای پاین بی در این شهر زیبا قرار گرفته. وقتی از دریا به این شهر زیبا نگاه میکنی شبیه سر یه پرنده است، به خاطر همین اسمشو گذاشتن کوشاداسی. اینجا رستوران‌های اختصاصی هتل پاین بی هست که از قبل باید رزرو بشه و جز سرویس رایگان هتل نیست. اتاقا به دو صورت تقسیم میشه، اتاقایی که کلاب روم هستن به صورت ویلایی که رو به جنگل و دریا هستن و نمای خیلی زیبایی داره و اتاقایی که داخل هتل هستن با ویوی خیلی شیک و زیبا. دوستانی که قصد سفر با تورای گردشگری به مدت 5 روز از ایران به ترکیه رو دارن و میخوان به این هتل زیبا بیان، نفری 45 میلیون هست. تمامی امکانات این هتل یوآل، یعنی به صورت رایگان جزء سرویس ها هست. 11 کافه داره و 641 اتاق. از جمله امکانات تفریحی و ورزشی این هتل میتوان به زمین گلف وسیع، والیبال، زمین بازی کودکان، 11 استخر سرپوشیده و پارک آبی با چندین سنسور آبی اشاره کرد. خدمات دیگه‌ای مثل ماساژ، خدمات زیبایی پوست، باشگاه بدنسازی، 2 حمام ترکی، اتاق بخار و سونا وجود داره. هر روز غروب در آمفی‌تئاتر این هتل برنامه‌های متنوع و جشن‌های مختلف اجرا میشه. حتی دیسکو برای کودکان و بزرگسالان هم به صورت جداگانه وجود داره.
امیدوارم از معرفی این هتل زیبا لذت برده باشید. خیلی دوستتون دارم و تا ویدیوی دیگر بدرود.